درود بیننده و خواننده عزیزی همیشگی روزنامه جهانی تاجیکستان. رستم ودینیف هستم. شما رو در چند لحظه با نشر نو روزنامه جهانی تاجیکستان آشنا می‌سازم. رعیت پرور با این نام در صفحه اول روزنامه اعلان روی چاپ آمده است که آن از آزمون جمهوری حکومت ولایت خرطوم و مؤسسه دولتی روزنامه جهانی تاجیکستان معلومات می‌دهد. اگر در آزمون مذکور اشتراک کردن می‌خواهید پس شناس شوید به اعلان مذکور. سیاحی ساحه در راه رشد و دارای مشکلات زیاد. این نام مطلب تعلیه دیگر است که در روزنامه چاپ شده است. در آن پیرامون امکانات‌های سیاحی و مشکلات جای داشته این سمت با کارشناسان تحلیل آموده شده است که از رشد، امکانیت و مشکلی این ساحه گفته می شود. سوخت هدف چهارم ملی در حال رشد بی‌سابقه است. در این مطلب اوید به ساختن کارخانه‌های صنعتی اینچنین پیشرفت در تمام ساحه‌های ولایت سوخت گفته می شود که مطالعه آن از آبادی و سازندگی در دایره هدف چهارم کشور با شما معلومات می‌دهد. ترغیبگر فرهنگ تاجیک در UFC در مواد مذکور اوید به محاربه‌های ورزشگر تاجیک محمد در UFC زندگی و ترغیب فرهنگ تاجیک از جانب موصوف گفته می شود. چرا مطلب ترغیبگر فرهنگ تاجیک در UFC نام گرفته است مطالعه نمایید و بفهمید. 6 مقام بنیاد 6 مقام نیز از موضوعهای دیگر جالب روزنامه به حساب می رود. در آن راجع به حیات و ایجادیات مستانه ارگشت و هنرپیشه خلقی تاجیکستان گفته شده است. ایپمن تاج سوم بر رشد سینمای تاجیک چی تکان میبخشد؟ مردها را احتیاط کنید. 3 روز یک محبت نیز از مطلب‌های جالب این شماره به حساب می رود. ما را همچنین در شبکه‌های اجتماعی پیگیر باشید. خیر.